خیلی مخلصم. دکتر رفت هستم. خوش آمدید به برنامه امروز. منو میتونید در کانال یوتیوب رادیو NLP ملاحظه بفرمایید و خوشحال میشم اگر سوالی دارید در زیر این پست اون رو بنویسید و من در اثر وقت بتونم پاسخ. امروز صحبت در مورد قلیوز. قلیوز یکی از تفریحات قدیمی هزاران ساله و ارزان قیمت جامعه بشر، خصوصا در بین ایرانی‌ها، کشورهای خاورمیانه و اعراب و همچنین کشورهای ترکستان. قلیون مانند سیگار و سیگار الکترونیک در انجام یک پروسه‌ای به نام پروسه هیت نات برن سبب میشه که اون مؤثر یا در واقع اون توتون و تنباکو و اون گلیسرینی که در داخل اون هست به گونه‌ای که نه سوختن نام داره و نه تبخیر تبدیل بشه به مواد مختلف که ما اون رو مصرف میکنیم و به واسطه نیکوتینی که ایجاد میشه و در داخل توت هست ما اون رو استفاده میکنیم که میدونید این نیکوتین سبب ترشح هورمون‌های شادی بخش است. میدونیم ما هر کاری که باعث میشه که لذت داشته باشه و انجام اون با تکرار همراه باشه، این کار یا اون ماده شیمیایی باعث ایجاد هورمون شادی بخش در بدن شده و بدن اون رو برای بار دیگر میخواد تجربه بکنه، پس اون رو از ما کارمون رو با قلیون بسیار دقیق انجام دادیم. در یک پروسه چند ساله این کار انجام شد و با بیش از 300 تزریق در انواع دستگاه‌های بسیار حساس و پیشرفته شیمی و شیمی تجزیه این کار انجام گرفت. لیست بلند بالایی من از این لوازم و وسایل های تک شیمیایی دارم که باش کار رو انجام دادم، مثل AAS یا Atomic Absorption Spectrophotometer یا در واقع اون اسپکتروفوتومتر جذب اتمی که برای اندازه‌گیری غلظت و نوع فلزات سنگین که عامل سرطان هستن کاربرد داشت، مثل دستگاه HPLC با دتکتور مس یا جرمی که همون در واقع های پرفورمنس لیکوید کروماتوگرافی هست که میدونید دستگاه جدا کننده این مواد و دتکتورش هم که برای شناسایی مواد شیمیایی و همچنین بحث غلظتی اون هست که بسیار دقیق هست، مثل دستگاه GC مس یا گس کروماتوگرافی جرمی که مانند اون هست و انواع دستگاه‌های دیگه که ما این کار رو انجام دادیم. ما اومدیم دود قلیون، سیگار الکترونیک یا ویپ و سیگار معمولی رو با استفاده از یک وکیوم در واقع استحصال کردیم، کشیدیم طی ساعت‌ها، دود رو کاندنس کردیم، جمعش کردیم توی یک چیمبر و یک گلاب و اون رو اومدیم روش پروسه‌های مختلف شیمیایی مثل هد اسپیس و بعد تقلیز و سپریشن رو انجام دادیم و اون رو در نهایت به این دستگاه ها معرفی کردیم. این دستگاه ها به قدری قوی هستن که مقادیر تریس انالیسیس یا مقادیر اندک هم رو روی اینها با توجه به در واقع LOD یا لیمیت آف دیتکشن دستگاه قابل اندازه گیری بود. یعنی ما در حد میلی گرم یا حتی نانوگرم رو هم میتونیم با این دستگاه به خوبی ببینیم و شناسایی. ما در پدیده مصرف قلیان و حالا این رو تعمیم میدم به سیگار و ویپ، مقادیر بسیاری ماده شیمیایی دیدیم که اکثر به قریب اتفاق اونها، یعنی بیش از 300 ماده شیمیایی و سم رو ما با غلظت‌های بالا ملاحظه کردیم که بسیار بسیار برای بدن متاسفانه خطرناک هست و باعث ایجاد انواع سرطان‌ها میشه، مثلا بنزن، مثل فنول، مثل یک بسته بوتادین، مثل پریدین، مثل آکرولین که حالا تو سیب سرخ کردن این وجود داره و برای همون هم هست که بسیار خطرناک و سرطان‌زاست، مثل انواع اسیدالدهایدهای مختلف و زیر مجموعه های اونها که همگی اینها میتونید در لیست در واقع MSDS یا متریال سیفتی دیتا شیتشون ملاحظه بکنید. لیست عجیب و غریبی از انواع سرطان ها به عنوان مثلا همین پریدین که تمام صحبت میکنیم باعث ایجاد یعنی در واقع باعث عقیم سازی آقایون یا تغییر رفتارهای جنسی با مصرف مکررش میشه و بروز اختلالات جنسی میشه. اگر خامه‌ای که بچه
حمل میکنه، یعنی باردار هستن، این رو مصرف بکنه باعث جدا شدن جفت و سفت جنین میشه و انواع سرطان ها مثل سرطان حنجره و در واقع سرطان ریه. پس بسیار خطرناک هست و مواد سمی بسیاری وجود داره. ما اومدیم یک مقایسه رو در ابتدای کار بعد از اینکه اینها رو دیتکت یا شناسایی کردیم انجام دادیم. یعنی خواستیم ببینیم خب آیا سیگار سمی‌تره و مواد خطرناکش بیشتره یا قلیان یا سیگار الکترونیک. اولین مقایسه‌ای که انجام دادیم رو بیام براتون باز بکنم بین قلیان و سیگار معمولی. اومدیم دو تا ماده بسیار خطرناکی که استحصال کردیم، یعنی فرمانده‌آی یا فرماندهی و آکرولین رو اومدیم مقایسه کردیم میزانش رو. در اینجا اومدیم بر حسب واحد یا دیمانسین یا دایمنشن مایکروگرم پر پاف یا مایکروگرم پر پاک اومدیم اندازه گیری کردیم، یعنی در هر پوک قلیان یا پوک سیگار که مدت اون رو در حدود 3 تا 4 ثانیه ما در نظر گرفتیم چه میزان از آکرولین و از فرمانده‌ها وجود داره. در قلیون میزان فرماندهی که ما به دست آوردیم 33 مایکروگرم پر پاک بود. در سیگار معمولی 162 مایکروگرم پر پاک. در آکرولین در واقع آکرولینی که در قلیون ما مشاهده کردیم 34 مایکروگرم پر پاک بود و این مقدار در سیگار معمولی 147 مایکروگرم پر پاف. پس شما می‌بینید که مقدار این سموم اولا بسیار هست و در سیگار به مراتب شاید در حدود 5 یا 6 برابر قلیون ما این مواد مضر رو داریم. اما چون قلیون رو ما مثلا 1 رو 20 دقیقه میکشیم و سیگار ظرف 2 دقیقه تمام میشود، قاعدتا در مجموع میزان ماده شیمیایی مضری که توسط قلیون به بدن ما رسیده و معرفی شده خیلی بیشتر هست. ولی به ذات هر در اصطلاح عامیانه کام یا پوک قلیون میبینیم که میزان در واقع آلودگیش بسیار بسیار به مواد سمی کمتر است. قبل از اینکه ادامه بدم بحثی رو میخوام برای شما باز کنم. همیشه من از دوران دانشجویی یادم هستش که با اساتید مختلف که صحبت میکردم، صحبت برای این بود که علومی که وجود داره به نام علوم پایه چرا خودش رو در جامعه نشون نمیده. به عنوان مثال در کشور عزیز خودمون ایران، وقتی که میگیم ایران تولید کننده علم هست در مقام دوم یا سوم دنیا، یعنی ما تولید علمی که میکنیم در حد بسیار بالایی است، چرا خیلی موقع در عمل اون رو نمیبینیم؟ یعنی زیباترین مرحله یک علم عمل یا استحصال عملی یک فرایند از یک بحث تئوریکال و اکسپریمنتال یا آزمایشگاهی میتونه باشه. پس من اومدم برای اولین بار در دنیا یک فیلتر سلکتیو ساختم و اون رو ثبت اختراع کردم. ابتدا ثبت اختراع ایران رو گرفتم، سپس PCT ژنو سوئیس رو گرفتم و بعد از اون ثبت اختراع آمریکا یا US پتنت رو گرفتم که به ترتیب اولی نزدیک 1 سال و نیم، دومی نزدیک 6 ماه و سومی نزدیک 2 سال زمان برد. کلی هزینه برد، کلی بک اند فورس هایی داشت که باید نکاتی اعلام میشد، آزمایشگاه تکمیلی انجام میگرفت. خب میدونید اون سم دانشمندانی هستن دارن کار میکنن ببینن آیا این واقعا درسته اون چیزی که اعلام کردی و الحمدلله همه اینها انجام شد و ما تونستیم این نتایج رو استحسان بکنیم و به دست بیاریم. این اختراع سلکتیو چه بود؟ این فیلتر سلکتیو چه بود؟ من یه قرص در واقع فیزی تبلت یا قرص جوشان یا افرورسنت تبلتی اختراع کردم به همراه دوست خوبم آقای دکتر اسماعیلی زاده که وقتی این قرص قلیون رو ما در داخل تنگ قلیون یا همون جار قلیون میندازیم، بعد از 30 ثانیه جوشش این قرص قلیون حل میشه و شما حالا میتونید به راحتی قلیونی رو مصرف بفرمایید که عاری از هر گونه ماده شیمیایی خطرناک. یعنی این قلیون رو تبدیل میکنه به یه قلیون بسیار میتونیم بگیم سالم، مثلا اون قلیون خانسار قدیمی که هزاران سال اجداد ما در خاورمیانه ایران در خیلی از نقاط دنیا مصرف میکردن و بسیار هم حتی سنهای خوبی میکردن و سالم زندگی میکردن. این قرص قلیون همونجور که عرض کردم سلکتیوه
یعنی انتخاب پذیره، یعنی فقط اجازه میده به توتون و به اون طعمی که حالا اون معسل یا این تنباکوی میوه‌ای داره عبور بکنه از آب قلیون و تمامی سموم رو جذب بکنه، که زیبایی کار به همین هست که این قرص تونسته همچین فیلتر سلکتیوی باشه، فیلتر انتخاب پذیر باشه نسبت به اون موادی که ما میخواستیم حتما اونا به بدنمون برسه که واسه شادی و لذت بشه و یه قلیون سالم باشه و بدون اینکه تغییر در شکل و ساختار یه قلیون رو بده که گام اول در صنعتی کردن یک خط اختراع. خب سرتون رو به درد نیارم، بریم یه مقایسه بکنیم. ما گفتیم که در مقایسه قلیون با سیگار معمولی به ترتیب برای فرمالدهید قلیون 33 مایکروگرم پر پاک بود و سیگار معمولی 162 مایکروگرم پر پاک بود. در فیلتری که این قرص قلیون رو مصرف کرده این مقدار میرسه به 400 مایکروگرم پر پاک. پس اصلا به صورت عجیب و غریب این سم رو اومده لول داون کرده و گرفت. در مورد آکرولین که یک ماده بسیار سمی و بسیار خطرناک است، برای قلیون ارز کردیم 34 مایکروگرم پر پاک و برای سیگار معمولی 147. این مقدار برای قلیانی که از این قرص استفاده کرده به 0.2 مایکروگرم پر پاک رسیده. پس می‌بینید عملکرد این قرص عجیب و شگرف است. اومدیم مقایسه‌مون رو در واقع اکستند کردیم و پیش بردیم و اومدیم مقایسه کردیم قلیان رو با ویپ یا سیگار الکترونیک که امروزه متاسفانه خیلی کاربرد داره. یعنی امروزه من میشود مثلا برای تولد یا به عنوان هدیه برای همدیگه ویپ میبرن، سیگار الکترونیک میبرن، میگن برای ترک سیگار خوبه. میگن این واقعا از این صحبت‌های غیر علمی آدم هم خنده‌اش میگیره هم ناراحت میشه. بخار تولید میکنه و خیلی جالب هست. میگن آره میدونی که این چقدر، نه هیچ کدوم از اینها نیست. به عنوان کسی که متخصصی که سالها روش کار کردم عرض میکنم ویپ از سیگار و قلیان به مراتب خطرناکتر و مواد سمی خیلی در لذت بالاتر تولید میکنه. پس هر جا که ویپ مصرف میشه، چون میدونید این مواد هم قلیون برای قلیون هم برای سیگار هم برای سیگار الکترونیک، اینها بیشتر محلول در حلاک‌های غیر آبی هستن. یعنی وقتی که شما این رو مصرف میکنید، حالا میخواد سیگار باشه، قلیون باشه یا قلیونه یا سیگار الکترونیک باشه، ریه شما که محیط آبی هست، حلال آبی هست، یه چیزی در حدود 20 تا 30% این سموم رو جذب میکنه و 60 تا 70% توسط بازدم شما برمیگرده به محیط. پس افرادی که در کنار شما هستند هم باز 2 مرتبه میتونن همون مقدار در واقع مواد سمی رو دریافت کنن. پس جایی میبینید که کسی خصوصا داره ویپ میکشه یا سیگار الکترونیک، حتما در اونجا نمونید و اون صحنه رو ترک بفرمایید چون بسیار خطرناکه. یه مقایسه کوچیک میخوام برای شما بکنم در اندازه‌گیری هیوی متالز ها یا فلزات سنگین. چرا؟ چون میدونیم که فلزات سنگین مثلا مثل سرب، مثل کروم، مثل کادمیوم یکی از عوامل بسیار بسیار اصلی در ایجاد انواع سرطان ها و بیماری ها و مسمومیت های خصوصا کبدی و ریوی هستن که قابل جبران هم اکثرا نمیتونن باشن. بریم یه مقایسه بکنیم. به عنوان مثال من اومدم بر حسب مایکروگرم پر لیتر اینها رو در یک جدول قرار دادم در مقاله‌ای که از کارم در واقع نوشتم. برای سرب در قلیون ما 11 مایکروگرم پر لیتر رو اومدیم مشاهده کردیم. این میزان برای ویپ 29 مایکروگرم پر لیتره و در حالا چون که استفاده کردیم در جدول قبل هم در فیلتر قلیان فیلتر شده این مقدار به 2 میرسه، یعنی به 2 مایکروگرم پر لیتر. میزان کروم در قلیان 7 مایکروگرم بر لیتر، این میزان برای ویپ به 17 میرسه و برای قلیان فیلتر شدن تقریبا برابر با 0، یعنی زیر LOD یا لیمیت آف دیتکشن دستگاه رسیده و دستگاه نتونست اصلا ببینه، اینقدر که این مقدار کم شده و به سمت 0 میره. برای کادمیوم که عامل اصلی مسمومیت های کبدی هست
میزان این فلز سنگین خطرناک در قلیون برابر با 21 مایکروگرم بر لیتر هست و در ویپ 240 مایکروگرم بر لیتر که یک عدد بسیار عجیب و خطرناکه. واقعا من این عدد رو الان اعلام میکنم خودم میترسم، یعنی این رقم انقدر بزرگ هست و انقدر خطرناک هست که خواهش میکنم ازتون اگر کسی براتون ویپ یا سیگار الکترونیک آورده بذاریدش کنار. من به عنوان یک متخصص که حداقل 5 سال روی این کار کردم و تمام نتایج این با دقت بسیار بالا انجام شده، بسیار کار انجام شده، انواع ثبت اختراعات، نامه‌ها از ادارات مختلف علوم پزشکی و دانشگاهی همراه این است، عرض میکنم خواهش میکنم ویپ رو تعطیلش بکنید، برای هم هدیه نبرید و کنار بذاریدش. و حالا چون ادامه میدادم برای فیلتر قلیون فیلتر شده هم مقدار به 2.4 مایکروگرم بر لیتر میرسه. پس اگر بخوام یک جمع‌بندی در کل بکنم، بهترین وسیله در بین این وسیله‌ای که عرض شد به لحاظ کم بودن میزان آلاینده ها که گوییم که بسیار حتی زیاد هست، اما در مقام مقایسه اگر عرض بخوام بکنم برای هر مصرف یا هر پوکی که ما از اینها استفاده میکنیم، قلیون در رتبه اول و کم خطرترین هست، بعد سیگار معمولی و با فاصله بسیار زیاد سیگار الکترونیک از همه خطرناکتر هست. و اگر ما بتونیم از این قرص قلیون استفاده بکنیم که تقریبا میتونیم بگیم که میتونیم هم قلیون رو داشته باشیم هم عاری از هر گونه مواد خطرناک بتونیم اون رو مصرف بکنیم و واقعا این رو عرض میکنم جلوه علم رو ببینیم. یعنی اینجاست که علم کمک بکنه تا ما از یک چیزی که شاید در قبل از اون خطرناک بود بتونیم حالا بدون خطر لذت کافی و وافی رو ببریم. من سعی کردم که تمام نکات مثبت مثل ارزان قیمت بودن، مثل در دسترس بودن رو برای این قرص در نظر بگیرم که بتونه نوید یک زندگی سالم رو برای ما داشته باشه. خیلی خوشحال شدم از اینکه تونستم امروز هم در خدمت شما باشم. ممنون از شما که وقت گذاشتید و این ویدیو رو تماشا کردید. همونطور که اول عرض کردم در ابتدای صحبتام، خیلی خوشحال میشم اگر سوالی دارید بتونم بهتون پاسخ بدم در اثر بعد. خدا نگهدار.